چند روز از تماس ها می آید از هر گوشه و کنار، مردم شکایت داره از خانم های خودشان. میگه یک چیزی به نام رسم و رواج در بینشان جریان داره. خانه یک کسی که میرن با 200 افغانی 300 افغانی میبرن، مخصوصا که باز او عروس آورده باشه، پول میبرن 500 افغانی و هر کس در روی تلاش میکنه پول بیشتر ببره. در حالی که بسیار مردا شکایتشان این است که ما توانایی پرداخت همین را نداریم و در بسیار جاها رواج هست که خانه هر کسی که میرن یک چیزی جور کرده در خانه میبرن یا از بازار چیزی میخرن، یعنی نبردن را عیب میدانن. میگه خانه فلانی مهمان شدیم یک چیز حتما باید ببریم. تحفه و هدیه چیز خوبی هست. رسول صلی الله علیه وسلم میگه شما هدیه بتین محبت کسب بکنید، یعنی هدیه دادن کار پسندیده است، اما این را لازم گرفتن و این را ضرور دانستن و این را واجب دانستن که خامخا باید من این کار انجام بدم و الا او خواهر خانمین خفه میشه یا من شرم میای کجا برم، باز من نمیرم چون اونها بارها آوردن من هم باید ببرم. این رسم رواج هاست مادرای گرامی. بعضش انجامش محمود است، خوب است، ولی سنت و فرض و واجب نیست که این لازمی بگیریم. بسیاری کسا از رفتن به خانه خویش و اقربای خودشان اجتناب میکنن، نمیروند. خیلی وقت شده میگه من اوجه که برم یک سوغات کار است، یک چیزی به همراه خود ببرم، یک کارتن کیک کار است، کور تواناییش من ندارم، به می خاطر من نمیرم. و یا ای که 100-200 افغانی آورده من باید 200 افغانی ببرم. نمیفهم که در کجاها شما پول میبرید، در کجاها شما پول میبرید او را من اطلاع ندارم. پول میبرید یه 500 افغانی 1000 افغانی میبرید. مادر گرامی ببینید شما رواج هایی که در شرایط جاری در کشور ما مردم افغانستان اکثرشان زیر فقر زندگی میکنن، فقیر هستن، اینا را اذیت دادن، آزار دادن، تکلیف دادن، در حالی که تواناییشان نمیرسن به اونا تحمیل کردن که ما فلانی جای میرم یک سیالی دارم، سیالی میگن سیالی داریم که حتما ما باید 500 افغانی یا 1000 افغانی ببرم، ما باید از دیگرها کم نباشم و یک سلام دارم کم بودی بینیت ببر. این رسم و رواج ها را خواهشاً شما ترک بکنید، چون در یک منطقه اگر شما زندگی میکنید 5 تا یا 10 فامیل همین عمل را انجام نده، آیسته شایع میشه. قبلا خو نبوده، یک کسی کرده این قشایع شده که کلی کشور گرفته. حالا اگر شما نکردین آهسته آهسته در بین مردم هم به گوش ها میرسد کمی در دین نیست که فلانی ها نمیکنن. چرا نمیکنن؟ میگن که در دین نیست، میگن که تکلیف است، میگن که این مسلمان ها را به مشقت و رنج انداختن است. یک کسی که عروسی میکنه تخجمی دارن، باز هر کسی یک تحفه باید بدهد. حتی گاهی وقت تحفه ها از طرف خود عروس انتخاب میشه. خود عروس میگه دم یک دانه انگشتر بیاد، این بیچاره نان خوردن در خانه نداره، خودش دانه انگشتر نپوشید. عروس پیام میمانه که دم یک دانه جاروی برقی بیاد، یک عمر دراز خودشان جاروی دستی در خانه داشت، خودش جاروی برقی نداره، حالا عروس خواهش کرد یک جاروی برقی بیار برام، دیگه نان بیار برام، دیگه منتو بیار برام. یه از طرف خود عروس پیشنهاد میشه که این رسم و رواج ها کمرشکن است، این رسم و رواج ها خیلی خرابی ها به بار آورده. حالا یک مادر یا یک برادر وقتی میره به مراسم حج، از مراسم حج که برمیگرده یک شرایط و رسومات در بین ما زیاد شده که مردم از رفتن حج منع کردن. او توانایی رفتن حج داره ولی توانایی سوغات آوردن نداره. باز اینجا که آمدیم زنا میرفت دیدن زنا یک دانه چادر برشان داده شد. این یک رسم و رواج است، میگه که نباشه خیلی زیاد شرمه. مردم میرون باید یک دانه جای نماز داده شود. آخه چرا ما اینقدر مصرف های گزاف بیجا، مصرف های گزاف بیجا، همینقدر پولی که خودت به خاطر جای نماز به یک برادر مسلمان که من یک جای نماز برشان بتونم از مراسم حج 50 افغانی با جای نماز هم مشهور از این بازار 50 افغانی خریداری میشه. خب پول زیر جمع کنه یک فقیر بده که پول اضافه است. با یک برادری که در تلاش عروسی است، توانایی
عروسی کردن را نداره، بر از او کمک کو عروسی بکنه، خواهر مسلمان هم به عفت برسه، برادرم به عفت برسه. متاسفانه کس در اینجا مصرف نمیکنه. تمام جاهایی که رسم و رواج هست و در بین مردم با برفتنشان هم یک ختم میگیرن داخل هتل. حاجی صاحب میره به حج، یک ختم گرفتن داخل هتل. او خود جای فقیران نیست. ختم برای کی گرفتی؟ غذایی که برای ختم، برای خیرات آماده شده ایره باید فقیر بخوره، نه پولدار و ثروتمند. خب کسایی در اون مراسم باز اشتراک میکنه که کلشون پایینترشون یک موتر 2000 داره. فقیر که اوجا نمیره. از اوجا که آمدم، حاجی صاحب از اوجا آمده دیگه لازم است که باز یک ختم و خیرات دیگه بگیره. او مرتبه در یک هتل بود، آره در یک هتل کلانتر دیگه بگیره. این واقعا رسم و رواج‌های کمر شکن بیجا و خدا هم راضی نیست، الله هم راضی نیست. این خیرات هم نیست که به این بتونیم ما الله را راضی بکنیم. این یک رسم و رواج است که فقط به خاطر نام و شهرت، به خاطر سمعه و ریا، به خاطر که مردم بگوی فلانی آله به حج رفته پت و پنهان نمانه که بعد از این دیگه مردم نام مسدا نکنه مرا حاجی صاحب بگویه. الله جل مجلاله از درون ما را حاجی واقعی بگردانه. او حاجی که برود به حج پس دوباره برگردد هنوز ریش بتراشد، چه فایده رفتن است؟ او خود رفته توبه کرده. او رفته حاجی که باور بکنی کسایی بودن که از حج بیت الله آمدن همون شب ریش خود خوب تراشیدن که فردا مردم میای باز نخنده که ریش فلانی که میرسیده. یا از حج بیت الله آمده. حاجی که به حج بیت الله بره و دوباره بیاید باز هم به مو گناه های قبلی خودش ادامه بده، باز دروغ، باز فریبکاری، باز خیانت، باز ظلم به سر زنش. خب فایده نمیکنه. خیلی حاجی صاحبا بودن، دور از حاجی های خوب باشه، البته من با خوبا کار ندارم، دور از خوبا باشه. خیلی بی حاجی صاحبا رفتن به حج بیت الله آمدن داخل هتل، وقت لباسشان میبینی فکر میکنی که اینا حج بیت الله نرفتن، آمریکا رفتن. فایده نمیکنه. نام خشک هیچ درد را دوا نمیکنه، هیچ درد را دوا نمیکنه که ما هر کار با این بکنیم که مردم از ما راضی باشه، الله راضی باشه. رضایت الله مهمتر است. بنان رسم و رواج‌های گنده، رسم و رواج‌های کمر شکن، رسم و رواج‌هایی که واقعا مردم خسته و مانده کرده، شما زنها ترکش بکنید. ولی متاسفانه هرچی که ما میگیم گوش برای شنیدن هست، برای قبولیت نیست. با سمع قبول کس نمیشنوه. اونو برش میگی که دیروز مولوی صاحب چی گفته بود؟ میگه همین دفعه بکنم باز خیر، همین دفعه برم باز خیر. همه قسم است. پس این رسم و رواج ها در اینجا ندارد.